Assalamu alaikum wa rahmatu iblis wa barakatu. صدای منو دارین؟ نه الله نه ابلیس. صدای من خوبه؟ صدامو بگین دارین یا نه که ما شروع کنیم. من میتونم برای شما لینک بذارم، ولی قبل از اینکه لینک بذارم من میخوام یه چیزی رو برای شما نشون بدم. به من بگین صدا دارم یا ندارم. اوکی. زنبلوک میگه بله صدا دارم. امیرزا میگه درود دارم اینجا. خوبه صدا؟ بله صدا داریم. صدا خوبه. عالی عالی. خیلی خوب. من میخوام به شما یه چیزی نشون بدم. اینو افشینم به من گفت بذارم. منم گفتم آره. من اینو قبلا دیده بودم. خب. قبل از اینکه لینک بذارم بیاین بالا، یه ذره با هم وقت بذاریم. یه چیز خیلی جالب من نشونتون بدم. خب. من اینو این آقای امید دانا بعضی برنامه‌هاش من نگاه میکنم. بعضی موقع ها یه حرفایی میزنه انقدر مزخرفه، انقدر از لحاظ سیاسی، از لحاظ منطقی اشتباهه. من با خودم میگم که بعد میرم کامنت ها رو نگاه میکنم که ببینم که مثلا کسی نمیگه این چه حرفیه تو داری میزنی، این واضح اشتباهه. میبینم نه، همه میگن چقدر تو عالی و بهش چه میدونم افتخار میکنن و درود میگه. اصلا باور نکردنیه. یعنی خودش یه حرفای مزخرفی میزنه، ولی اینکه این همه آدم میاد باور میکنه برای من خیلی عجیبه که چجوری اینقدر طرفداراش احمقن که نمیدونن. یعنی واقعا این همه آدم مزخرفای اینو درک نمیکنن که مزخرفه. خب خیلی عجیبه. حالا یکیش هم خواستم، بعضی از حرفایی که میزنه مثلا من طول میکشه بیام برنامه بذارم نشونتون بدم که چقدر واضح اشتباهه. البته امیدوارم کسایی که اینجا هستن اکثرشون بدونن که اشتباهه. مرسی زنبولا که از طرف دارید، ممنون. سلام بر تو هم. قاسم میگه طرفداراش هم مثل خودشه دیگه. نه ولی خیلی عجیبه که. حالا من یه چیزی رو فقط نشونتون میدم امروز. خب اینو شما برین آخه برین نشون بدین به بقیه کسایی که طرفدار اینن، بگن که چه جوری. آخه یه ذره با خودتون نگاه کنین تو آینه، با خودتون بگین من چقدر چه جوری میتونم یه همچین حرفی رو باور کنم. یه چیزی به این واضحی که غلطه، به این واضحی که غلطه. خب از این مثالا زیاد هستا، ولی این یکی خوب بود برای اینکه زیر، یعنی خیلی کوتاه من میتونم نشون بدم که چقدر حرفای این شخص مزخرفه. البته اگه با شما اینجا با من اختلاف نظر داریم بگینا که بگین که نه آرمین تو داری مزخرف میگی. خب من اینو پخش میکنم. شاید اصلا من اشتباه فهمیدم. مگه میشه اینقدر واضحه یک کسی مزخرف بگه؟ من اینو پخش میکنم، شما بیاین به من بگین نه آرمین تو نفهمیدی. شاید واقعا چون کسی نمیتونه اینقدر احمق حرفای احمقانه به این واضحی بزنه، اینقدر طرفدار داشته باشه. بیا شما به من بگین که حتما من یه چیزی رو نفهمیدم. ها بذارید اینو من بذارم یه بار دیگه. بری الان تو ترکیه به آتا بذار اینو. تو همین آمریکایی که ادعای دموکراسی میکنی جرأت داری به اسب جورج واشنگتن بگو یابو؟ پدر تو در میانن، شوخی ندارن، به دادگاه میکشونن. اگه چی شد؟ به جورج واشنگتن بخوای یه نقدی وارد کنی. به جورج واشنگتن بخوای نقدی وارد کنی؟ دادگاهیت میکنن تو آمریکا؟ توی آمریکا جورج واشنگتن رو ما بخوایم نقد بکنیم دادگاهیت میکنن؟ طرف رفته توی یکی از میدونای کالیفرنیا بود. کجای کالیفرنیا یادم نمیاد. وسط میدون یه نعل عطر گذاشتن. این چیه؟ گفتن نعل عطر به جورج واشنگتن احترام بذار. شهید سلیمانی سردار دل. بذار من یه ذره بگردم عقب، شاید مثلا این تو کانتکستش نیست که این به نظر قبل مزخرف میاد. به من بگین این اگه منظورش واقعا اینه،
این مزخرف نیست. من چیزی الان برای شما میذارم، یعنی واضحه برای شما. من باید به شما نشون بدم که این چرا مسخره است، چقدر مزخرفه، یعنی که باید نشونتون بدم. حالا بذار یه ذره یه بار دیگه گوش کنین، یه ذره برگردیم عقب، شاید مثلا تو کانتکستش یه چیز دیگه باشه. از انواع برنامه‌های اقتصادی، برنامه‌های نظامی، برنامه‌های اصلا در مورد شهیستانیان بگیم، هر کسی که دست به نقد بزنه در مورد سلیمانی باید زبان از دهانش کشید. شوخی نداری، همون کاری که الان تو ترکیه سر آتاتورک میکنن. شما جرئت داری الان تو ترکیه به آتاتورک بگو بالا چشات ابرو؟ تو همین آمریکایی که ادعای دموکراسی میکنه جرئت داری به اسب جورج واشنگتن بگو یابو؟ تو آمریکا کسی جرئت نداره به اسب جورج واشنگتن بگی یابو؟ چی میشه اون وقت اگه این کارو بکنن؟ پدرتو در میارن. پدرتو در میارن، شوخی ندارن. کی نه، به دادگاه میکشونن. به دادگاه میکشوننت. شما به اسب جورج واشنگتن تو آمریکا. آخه چی؟ نگاه کن. 78000 نفر اینو دیدن. 2600 نفر اینو لایک کردن. اینا کیان آخه؟ اینا کیان؟ این همه آدم اینو باور کرده؟ آخه چی جوری؟ اگه به جورج واشنگتن بخوای یه نقدی وارد کنی، طرف رفته تو یکی از میدونه بذارین حالا کسایی که مثلا شاید بعضی از طرفداراش اینجا باشن. اگه شما طرفدار این هستین، انقدر احمقین، به خدا من باید، حالا به خدا نه، به ابلیس، من باید به شما یه سری چیزایی رو نشون بدم، برای که واقعا من موندم که چجوری میتونید یه همچین کسی رو باور کنید. ببینید، من میگم این امیدانا از لحاظ تبلیغاتی، از لحاظ برنامه سازی نابغه است، ولی از لحاظ سیاسی، از لحاظ منطقی واقعا این مردک بیشعوره. حرفاشو نگاه کن، این چی؟ یعنی یه همچین کسی رو بینی شما اگه دنبال رو این آدم هستین خجالت نمیکشین که فکر میکنین یه همچین کسی با یه همچین نظری اصلا حرف برای زدن داره؟ شما تحلیلای سیاسی یک همچین کسی رو دارین دنبال میکنین که فکر میکنه تو آمریکا اگه به اسب جورج واشنگتن توهین بکنید دادگاهیتون میکنن، هیچ کی جرئت نداره این کارو کنه؟ بذارین من چند تا چیز نشونتون بدم، حالا شاید بعضی از طرفدارش بیان اینجا، نمیدونم. ببینید، این یک کانال اینساید ادیشن، خب کانال اینساید ادیشن، چک مارک هم داره، یک کانال آمریکایی هم هست. میگین آمریکایی نیست اینها، هم یوتیوب تو آمریکاییه، همین کانال آمریکاییه، یونایتد استیتس، چک مارک هم داره. خب این شبکه هست، شبکه تلویزیونی هم هست. خب اصلا برنامه ساخته که چرا جورج واشنگتن برده‌دار بوده. میگه که یه سری واقعیت های خیلی ناراحت کننده ای در برای جورج واشنگتن واقع وجود داره. میگه رئیس جمهوری که برده‌دار بود، زنش هم برده‌دار بود. نه تنها برده‌دار بود، خیلی هم برده‌دار داشت، یعنی برده‌دار کوچیک هم نبود. نه تنها برده‌دار بود، این خانم آمریکایی هم تازه کتاب نوشته در باره جورج واشنگتن که چی؟ آها، که درباره زندگی برده‌داریش و که چجوری با برده‌هاش حرفایی که مثلا درباره نحوه برده‌داری جورج واشنگتن زده نشده. Relentless Pursuit of a Runaway. آها، و چجوری یه برده‌ای هم که فرار کرده مثلا یه کتاب نوشته که چجوری این جورج واشنگتن همیشه دنبالش بوده مثلا. که She was an enslaved woman. She was born at Mount Vernon sometime in 1773-74 around the era of the revolution. As Ona grew older, she was expected to learn to be a seamstress and expert sewer, which she did indeed become. But at some point during her teenage years, she became the preferred slave of Robert Washington. She was یک داستان یکی از برده‌های جورج واشنگتن که جورج واشنگتن خیلی دوستش داشته
و چه میدونیم آوردنش تو خونه. اینا کاری که جورج واشنگتن مجبورش میکرده این برده انجام بده رو. She was always present but really supposed to be never seen, which was the role and the responsibility of what we call. وظیفه‌ش هم تو خونه این بوده که همیشه همه جا باشه ولی هیچ وقت توی چشم نباشه. All domestic slaves who worked inside the household. In 1796, Ona learns disturbing news. Martha Washington's queen. خب این داستان زندگی این برده رو تو خونه واشنگتن میده که مثلا چه سختی‌هایی کشیده، بعد فرار کرده، بعد جورج واشنگتن دنبالش رفته و این چیزا. اصلا نه تنها ببین نه ویدیوش کردن، کتابش کردن، میان در دورش صحبت میکنن. بدیای جورج واشنگتن رو دارن میگن. بیا حالا یکی دیگه، خب؟ این میگه نه اینم یه کانال دیگه آمریکایی است، اینم تاپ 10ه. ببین این کانالی که اول که نشون دادم یه کانالیه که 9 میلیون فالوور داره. یک کانال آمریکایی استبلیش شده یه چک مارک دار با 9 میلیون فالوور داره بردهداری جورج واشنگتن رو توضیح میده و چجوری با برده‌هاش رفتار میکرده. یکی این، خب این یک کانال دیگه تاپ 10 حدود 2 میلیون فالوور داره. خب یه لحظه 2 میلیون فالوور داره، این ویدیو هم 1 میلیون و 500 هزار نفر دیدنش. خب این کانال هم آمریکاییه. As we just about to America, خب اینم کانالش هم بیسش تو آمریکاست و میاد این ویدیو با 1,500,000 نفر خب داره 10 حقیقت ناراحت کننده درباره امریکن رولوشن. خب من وسلا یو واچینگ تاپ 10 نسن این دی ویدیو تودی دی تاپ 10 آنکامفورتبل تروثز اباوت دی امریکن رولوشن دی امریکن رولوشن اند دی فاوندینگ فادرز درباره انقلابی که امریکا درباره فاوندیشن امریکا شده. دیفاید ان مودرن امریکا اند مانی اف دی گریتست فیگرز فرام دی پیریود هاف بین مید اینتو آلموست دمیگادز. میگه کسایی که توی برای افتتاح امریکا نقش داشتن خیلیاشون کردن مثل خدا دربارشون حرف زده میشه، ولی خب یه حقیقت‌های خیلی ناراحت کننده ای درباره اینا وجود داره. American myth and legends. However, the truth is that much of the reasoning for the revolution wasn't as pure as the history books. میگه خیلی از دلایل افتتاح آمریکا به اون دلایل خوبی نبوده. یعنی از لحاظ اخلاقی درست نبوده. And while it may be insanely popular now, the common man back in the day more or less was less than enthused one way or the other about it all. The American Revolution may have been the greatest triumph for early America, but things were not always what they seemed, and the Americans could not have achieved it without a lot of outside help. George Washington was. میگه بیا نه اولین چیزی رو که میگه از 10 میره به 1. اولین چیزی رو که شماره 10 که میگه جورج واشنگتن یک نابغه جنگی نبود. این که همه میگن مثلا این نابغه جنگی بود این اشتباهه که تنهایی همه کارا رو کرده. یک ویدیو تو آمریکا ساخته شده با 1,500,000 نفر. امیدانا چی گفت؟ میگفت جرأت ندارن نقدش کنن. Hardly a singular military genius. George Washington is probably the most popular and non-controversial American in history, and for very good reason. He presided over the revolutionary forces as they sought freedom from Britain. He managed to keep up the morale of his men throughout extreme. میگه به این دلایل رو میگه که مثلا حالا معروف شده، بعدش هم شروع میکنه نقد کردن، همینجوری هم ادامه پیدا میکنه. کلی از همه این شخصهای اولیه، کسایی که آمریکا رو افتتاح شروع کردن و اینا، همون اوایل تاریخ های آمریکا، همه اینا رو یکی یکی میره تاریخشون رو. شما میتونید برید این ویدیو رو نگاه کنید. خب 10 uncomfortable truths about the American Revolution. میاد میگه که چرا اینا انقدرم که همه فکر میکنن خوب نیستن. این نقد نمیشه پس. خب حالا میگین این برای شما استقلال یا تاسیس. مرسی قاسم. برای تاسیس، تاسیس آمریکا، این کلمه درسته. ببخشید من از مقاف کلمه خوبی رو پیدا نمیتونم کنم. مرسی که قاسم هستی اینجا این کلمه ها رو به من بگی. حقیقت تأسف بار. آها مرسی. 10 تا حقیقت تأسف بار. شما ترجمهاتون از من خیلی بهتره. میلا جان مرسی از سپورتت. واقعا ممنون. خب حالا این دو تا ویدیو براتون کافی نبود. از این ویدیوها صدها هستا. شما بریم بگین که مثلا جورج واشنگتن سلیو اونر، جورج واشنگتن گود اور بد. برین سرچ کنید. انقدر فوش و بد و بیرا در مورد جورج واشنگتن از خود آمریکا ساخته شده، تو خود آمریکا. خب این مخصوصا چپی های آمریکا. هر چیز بریم ویدیوهای چپی های آمریکا رو نگاه کنید، کسایی که تو خود آمریکا زندگی میکنن چقدر از هر کی سفید پوست باشه، هر کی تو تاریخ آمریکا سفید پوست باشه، اینا بهش فوش دادن. میگن که اینا همشون بردهدار بودن، اینا همشون نجات پرست بودن، اینا که میگفتن مردم باید برابر بشن الکی بوده، خودشون برده هاشون آزاد نکردن.
کلی از این ویدیوها هست. اصلا من باورم نمیشه که چجوری اصلا امیدانه اینو نمیدونه. یعنی اگه اینو نمیدونه، اگه فکر میکنه تو آمریکا تو دادگاهی میشی اگه به جورج واشنگتن نقد کنی، این شخص اصلا جاش نیست که بیاد هیچ چیزی رو دیگه سیاسی تحلیل بکنه. یعنی انقدر اگه انقدر نفهمه. حالا من دو تا بهتریشو گذاشتم برای آخر، جالب ترین ویدیو رو گذاشتم برای آخر. خب این دو تا کافی نبود، اینو نگاه کنید. این از همش بالتره. خب هستین؟ نگاه کنید. As the first and ویدیو گیم درست کردن جورج واشنگتن رو یه شخص شر آدم کش نشون دادن تو امریکا. خب نگاه کنین این یه ویدیو گیم تو امریکا بازی میکنن ساختن. این مال کی بوده تازه؟ این 2013، این 7 سال پیشه. خب شما فرض کنین ببینین تصور کنین مثلا تو ایران امکان داره مثلا این پروگرامرهای توی ایران بیان، آره Assassin's Creed، بیان یه ویدیو گیم درست کنم. مثلا فرض کنین ببینین آزادی بیان نگاه کنین تا چه، اصلا کسی هم فکر نمیکنه. ببینین هیچ کسی هم اصلا فکر اصلا به فکرش نمیرسه یه همچین بازی غیرقانونی بشه. اصلا کسی بخواد این بازی رو غیرقانونی کنه اصلا یک زلزله میشه تو آمریکا که کسی بتونه اصلا جرأت. ببینین چیزی رو که مردم جرأت ندارن اینه که بیان بگن کسی حق قانونی نداره این بازی رو بسازه، برعکسشه که جرأت ندارن. شما فرض کنین که توی ایران یه کسی بخواد یه بازی بیاد درست بکنه که توی این بازی خامنه ای مثلا یک ویلن باشه، یک دشمن، یک آدم مثلا قاتلی باشه. خب که مثلا شما براندازی هستین تو خیابون، خامنه ای مثلا باید برین بازی بکنین که مثلا چه میدونم یه بازی استراتژی بکنین که برانداز را بدازین تو ایران، همچین بازی یه کسی درست بکنه. فکر کنین اصلا میشه همچین چیزی تو ایران؟ اصلا میشه یه همچیزی تو ایران که اصلا یه سریال درست بکنه که مثلا درباره خامنه ای و خامنه ای مثلا آدم بده باشه تو این سریال؟ اصلا اجازه همچین چیزی داره این کسی تو ایران؟ نه. اصلا میشه؟ اصلا فکرش هم میشه کرد؟ برعکس تو آمریکا فکر این که این بازی رو غیر قانونی بکنن نمیشه کرد. بگن که این اهانت مثلا به جورج واشنگتن، این بازی باید غیر قانونی بشه. اصلا فکر این که کسی بتونه این بازی رو غیر قانونی بکنه غیر ممکنه. ببین نگاه کنید شخصیت این ترجمه شما خیلی بهتره. آره شخصیت منفی سید علی باشه. قاسم تو ترجمات خیلی عالیه. نگاه کنید این جورج واشنگتن است. And arguably most respected president of the United States, George Washington might not seem like the ideal candidate for a video game villain. But in the first DLC for Assassin's Creed 3, history has been twisted by the creative minds over at Ubisoft to turn Washington into a sinister badass of supervillain proportions. You. In Washington, in Washington, to bazi computation. Assassin's Creed. How astonishing. This time I'll make certain of your death. Taking place in an uncanny. Aha, میاد این نیتیوهای آمریکا رو مثلا ببینین این چیزی هم هست که این چپه آمریکا عاشقش هست که بیان نشون بدن مثلا جورج واشنگتن سفید پوست آدم بد و این مثلا حالا سرخپوست میگن بده نگید چی بگیم نیتیوهای آمریکا رو چی میگن بهش پی سی نیتیو آمریکایی چی میشه همین نیتیوهای آمریکا. خب اینا رو داره بهشون میاد ظلم میکنه کشتار میکنه یعنی همون چیزی که همه اینا میگن. In reality, Assassin's Creed 3, the tyranny of King Washington puts you... آها میگه تیرانی چی میشه دیکتاتوری جورج واشنگتن back in the shoes of Native American assassin Connor. Yeah. But the world is a far different place. آها بعد شما به عنوان بازیگر زم لغ دیدم که اومدی الان میارمت بالا بذاریم من تموم کنم. شما به عنوان بازیگر یکی از این چیز هست بومی ها مرسی بومی بومی های آمریکایی هستین و دشمن توی این بازی میشه جورج واشنگتن. میگه فکر کنم سازنده انگلیسی هست. سازنده انگلیسی هست؟ Assassin's Creed آمریکاییه.
Assassin's Creed. نه Assassin's Creed آمریکاییه. بومی آمریکا، بومیان آمریکا، درسته. شما آدمای خوب تو این بازی بومیان آمریکایی هستن و دشمن شما جورج واشنگتن که جورج واشنگتن آمریکایی. یعنی مؤسس، یعنی کسی که اولین رئیس جمهور آمریکا. آها لحظه فیلم رو میگی. خب نه من این کانال رو، خب گیمز ببینم. گیم اسپات رو نمیدونم گیم اسپات. حالا گیم اسپات که اینجا مهم نیست. من خود بازی رو میگم. بازی رو آمریکایی‌ها ساختن. این نگفته این کجاست. دو تا کانال اولیه آمریکایی بودن. گیم اسپات رو من نمیدونم آمریکایی یا انگلیسیه. ولی کسایی که این ویدیو گیم رو ساختن آمریکایی‌ها. خب؟ خیلی خب من دیگه حرفمو زدم. دیگه همه اینا رو دیدین، یه بار دیگه من اینو بذارم فقط. یه بار دیگه برای که انقدر مزخرف. تو همین آمریکایی که ادعای دموکراسی میکنی جرأت داری به اسب جورج واشنگتن بگو یابو. پدرتو در میارن، شوخی ندارن، به دادگاه میکشن. پدرتو در میارن، شوخی ندارن، به دادگاه میکشنت. آره جون خودت. آقا این داره دروغ میگه یا نفهمه؟ کدومشه؟ نمیدونم. من فکر نمیکنم این دروغه، من فکر میکنم این نفهمه. ولی باید اگه شما به این شخص اعتماد دارین، از تحلیل های سیاسیش استقبال میکنین و فکر میکنین این منبع خوبی برای اطلاعات برای شما، باید برین خجالت بکشین. باید بگین که من چجوری تونستم برنامه این شخص رو نگاه کنم و فکر کنم که آره این شخص حرفش درسته و این میفهمه داره چی میگه. باید خجالت بکشید. خیلی خب من زنبلوغ رو بیارم بالا. لینک هم گذاشتم هر که خواست بیاد بالا. زنبلوغ هستی. سلام و سلام و درود به همه دوستان. در مورد صدا من رو دارین دیگه، درسته؟ بله بله بله. در مورد این آقای امید دانا بخوام بگم، اولنش که این آقا به نظر من نفهم نیست، فقط داره دروغ میگه. یعنی اینا رو با یک پلن قبلی میاد میسازه و میگه. حالا اون کسایی هم که پای صحبتاش هستن، خب همه نمیرن سرچ بکنن ببینن واقعا تو آمریکا اینطوری هست یا نیست، یا جای دیگه که این میگه هست یا نیست. همه قبول میکنن همینطوری. مردم ایران معمولا، یعنی خیلی هم ماها خیلی راحت قبول میکنیم، هیچ حوصله این که بخوام سرچ کنیم و اینا رو نداریم واقعیتش. این نظر منه. بعد کار درست رو البته تو میکنی که میای میری میشینی سرچ میکنی، وقت میذاری، بعد میای این مثلا با دلیل میگی آقا اینجا این حرفش غلطه. این کار خیلی کار قشنگه. بعد حالا یه چیز دیگه من بخوام بگم، اون کسی که پای صحبت‌های این میشینه، اصلا گیرم که تو آمریکا پدرت هم در بیارن یا جاهای دیگه هم این کارو بکنن، و این دلیل نمیشه که چون اونا میکنن پس این کار درسته. ما هم حق داریم تو ایران اگه کسی به قاسم سلیمانی نقد داشته باشه بریم بگیم پدرش برین در بیارین و میگفت زبانش رو کشید و فلان و این حرفا. خب یعنی منطقی هم بخوای بشینی مثلا فکر بکنی اینی که خب مثلا کار درستی نیست. ولی این که مثلا چرا مثلا حالا اکثر مردم اینجوریان، خب آخه شما نگاه کن الان مثلا توی ایران این کارهایی که توی این 40 سال انجام شده، از هواپیما اوکراینی بگیر و چه میدونم سال 98 بگیر و همینجور بیا برو عقب، خب اینا همه رو وقتی یه کسی میبینه ولی باز میاد طرفداری میکنه از اینطور افراد مثل حالا قاسم سلیمانی و خیلی کسای دیگه، خب واقعا من نمیدونم چجوری میشه مثلا این همه کشتار انجام میشه ولی شما طرفداری بخوای بکنی. این افراد رو من درک نمیکنم. نمیدونم حالا نظر تو چیه؟ خب چند چیز گفتیم من میرسم. این که میگین فکر میکنین داره دروغ میگه خودش نفهم نیست، ما که نمیتونیم قضاوت بکنیم. بالاخره ما که توی من که نمیتونم بیام، این حدسه. خب اینا حدسه. آره دقیقا حدسه. ولی منظورم اینه که این افراد معمولا میگن پوپولیست، میان به خاطر عوامی که وجود دارن روی اون عوام میان این حرف ها رو میزنن که جذب کنن. آره. ولی ممکنه خودشم باور کنم، ممکنه خودشم واقعا انقدر درکش پایین باشه. من اتفاقا احتمال میدم که درکش انقدر پایینه، برای اینکه کسی که
بالاخره اگه میدونه این واقعیت نداره ترجیح میده که یه چیزایی رو به یک کسی نتونه بیاد مچشو بگیره. میدونی نظرم چیه؟ یعنی من فکر کنم درکش خیلی پایینه، نه اینکه بخواد بیاد اینقدر سوتی بده. نمیدونم آخه یه مثال معروفی هم هست که میگن، میگن هر چی دروغ بزرگتر مردم بهتر باورش میکنن. نمیدونم، من نمیتونم بخونم مغز کسی رو، برای همین میگم که مهم اینه که اشتباهه، مهم اینه که اشتباهه، حالا یا دروغ داره میگه خودش نفهمه. این که ما بتونیم بیایم حدس بزنیم توی مگه یکی بیاد خودش دیگه واضحش کنه، اکثر موقع ها خیلی به نظر من نمیشه حد زد که انگیزه یه نفر چیه. بعد یه گفتی یا هر نگفتی؟ نه داخل چیزای دیگه هم گفته بودی، میخواستم جواب بدم ولی تو بگو، من نوشتمش. نه بگو بعدش. من یه پیشنهاد داشتم. این که میگی که من وقت گذاشتم رفتم سرچ کردم، من وقتی هم لازم نبود بذارم. من باور کن زیر 2 دقیقه طول کشید بتونم این ویدیو رو پیدا کنم. یعنی این که میگه که مردم حوصله، یعنی وقت ندارم برن سرچ بکنن اینا، این اصلا مگه این دیگه تو این دوره زمونه یعنی پیدا کردن یه همچین اطلاعاتی انقدر راحته؟ آخه این دیگه ریسرچ لازم نداره. یعنی من چقدر لازم بود وقت بذارم که بتونم بفهمم؟ یعنی من اولا که خودم معلومه همه اکثرا من باور کنم، من فکر میکنم اکثر مردم میدونن که تو آمریکا میشه نقد کرد علیه جورج واشنگتن، ولی کسایی هم که نمیدونن مگه چقدر سخت پیدا کردن یه همچیزی. یکی این، یکی دیگه همین که ببینین، یک گفتی که خب حالا اینا هم اگه مثلا خوب نبودن، مثلا بعضی از این کشورهای غربی آزادی بیان به طور مطلق مثلا توشون اجرا نمیشه، خب هست، مثالم داریم براش، ما اونا رو هم نقد میکنیم. بعضی فکر میکنن که مثلا ما از آمریکا دفاع میکنیم چون مثلا عاشق آمریکاییم و فلان و این چرت و پرتا، یا یعنی که کشور غربی رو مثلا ما میپرستیم و هر کاری اینا بکنن ازشون دفاع میکنن. نه خیر، ما به شدت مثلا از فرانسه نقد میکنیم وقتی که مثلا فرانسه میگه که فرانسه قانون داره که پس پرچم فرانسه رو شما نمیتونید آتیش بزنید. من اینو به شدت نقد میکنم، حالا درسته که به بدی جمهوری اسلامی نیست، ولی من اینو به شدت نقد میکنم. تو آمریکا هم وقتی دونالد ترامپ میومد میگفت ما باید غیر قانونی بکنیم آتیش زدن پرچم رو، میکنم منم به شدت اونم نقد کردم که میدونستم که ترامپ هیچ وقت شانس نداره که بتونه بیاد این قانون رو بذاره، برای اینکه علیه قانون اساسی آمریکا است و قدرت رئیس جمهور به اون شدت نیست که بتونه بیاد قانون اساسی رو به این شکل عوض بکنه. ولی حتی پیشنهاد این حرفم ضربه شدیدی هست به این نرم توی آمریکا. خب یعنی حتی با اینکه ترامپ نمیتونه بیاد اینو غیر قانونی بکنه که یه نفر تو آمریکا، توی آمریکا شما اگه بخواید پرچم آمریکا رو آتیش بزنید، این کاملا حقتونه، هیچ کسی نمیتونه بیاد جلو شما رو بگیره. خب ولی حتی پیشنهاد این حرف از ترامپ چون علیه نرم هست توی آمریکا، با اینکه قانون این غیر قانونی هیچ وقت نمیشه، ما اینو اومدیم به شدت نقد کردیم. من حتی رفتم پیشنهاد دادم، من حتی پیشنهاد دادم وقتی یه نفر میاد توی آمریکا، وقتی یه رئیس جمهورتون میاد به این شکل علیه آزادی بیان میجنگه که حتی پیشنهادش اینه که بیان اینو غیر قانونی کنی، من میگم حتی وظیفه خیلی آمریکایی هست که برن توی این موقع پرچم آمریکا رو آتیش بزنن، که بگن که من به خاطر خود آمریکا است که پرچم آمریکا رو آتیش میزنم، برای که هیچ کس حق نداره بیاد اینو غیر قانونی کنه. یعنی من خیلی دوست داشتم اون موقع میدیدم که آمریکایی‌ها بیان به طور خیلی شدیدی پرچم آمریکا رو آتیش بزنن. ما به شدت نقد می‌کنیم هر کی هر جا آزادی بیان رو بخواد بشه، لازم فقط جمهوری اسلامی باشه. خب نه درسته، یعنی مثلا این حرف خیلی درسته، میخوام اینا هم اشتباه بکنم، معنیش اینه که ما که الگوی این که چیزی که چی درسته هست تا از این کشور غربی که نمیگیریم. ما اگر الگومون کشور غربی بود دیگه کشور غربی رو نمیتونستیم خودمون نقد بکنیم، در صورتی که اونا هم کلی اشتباهات دارن. خب من تمام شد حرفم، چیزی میخواستی پیش ندید؟ بله امید جان، ما همین حرف، من هم همین میگم. اینها اوزخایی میکنم آرمی جان، نه خیلی سوال دید آقای امید بود، من هم آره.
اسکای نخواهش. صحبت سر اینه که بله بام منم همینه میگم، میگم الگوی ما هیچ کشور دیگه ای نیست که اگر اونها یه کار اشتباهی رو کردن ما هم این حق رو داریم که بیایم این اشتباه رو بکنیم. مثلا الان خیلی از همینا سوال که میشه مثلا چرا مثلا در آبان این همه مثلا جوان رو از بین بردن، میگن خب مثلا تو آمریکا هم مثلا این کار میکنن. خب خود چه ربطی داره این بود؟ ولی حالا یه پیشنهاد هم داشتم، میگفتم که به نظر من اگر که مثلا شما اجازه میدادی مثلا بچهای دیگه هم میومدن این ویدیوهای شما رو مثلا تیکه‌های شما مثلا توی اینستاگرام یا جای دیگه شیر میکردن که بیشتر مردم ببینن. خب بکنن، مگه من جلوشون گرفتم؟ نه خب شما میدونی من منظورم اینه که شما مثلا این حرفو بزن توی مثلا لایوت که بچه‌ها بگو مثلا بچه‌ها برین اینا رو شیر بکنید توی اینستاگرام، چون خیلی توی اینستاگرام بیشتر فعالن تا توی یوتیوب مردم ایران. آره نه من اجازه میدم هر کی بخواد این ویدیوهای ما رو کلیپ بکنه هر جا بخواد بذاره، ممنون میشم اتفاقا. به نظر من اینجوری تو اینستاگرام مثلا خیلی ها چون نگاه میکنن، تو مثلا یوتیوب کمتر نگاه میکنن. بعد در مورد اینکه مثلا گفتی که مثلا زمان نبرده سرچ کردن شما، من حرفت قبول دارم ولی میگم تو ایران خیلی ها همین کارم نمیکنن. من حالا یک مثال سریع بزنم که وقت گرفته نشه. من چند روز پیش داشتم، من یه پسر کوچیک دارم که 7 سالشه، بعد داشتم اذیتش میکردم در مورد این پنیرهایی که چیز داره، پنیرهایی که الان اسمش یادم رفته، چیز آبی رنگی روشون داره. خب داشتم به اینها میگفتم که اومدم یه چیزی مثلا اومدم اذیتش بکنم، اومدم یک داستان خیالی بافتم بهش، گفتم این پنیرها مثلا اینجوری به وجود اومده. خب بعد این حرف من قبول نکرد با اینکه 7 سالشه، گفت صبر کن من تو تلفنم باید تو گوگل برم سرچ بکنم ببینم این به چه شکل، چون گوگل یه حالتی داره که شما میتونی صوتی مثلا بگی اوکی گوگل استفاده کنی بعد برات میخونه. خب من خودم واقعا مونده گفتم بیا اینا مثلا چقدر پیشرفت کردن، خیلی چقدر عالی. یعنی قبول نکرد بچه هفت نه قبول نکرد و دقیقا رفت داستان رو در بود که این پنیر چیز این یه نوع کپک هست، کپک آبی رنگ که رو پنیرها هست. مثلا داستانش رو من اومدم یه چیز خیالی درست کردم بهش بگم ببینم این باور میکنه یا نه، ولی این رفت تو گوگل داستان دقیق رو در بود. تو داری چرت و پرت میگی بابا. چقدر عالی. برای ای کجا این اگه امن هست میتونی بگی کجای دنیا کدوم کشور؟ والا حالا خیلی دوست ندارم بگم، ولی سمت شمال میشه بگی که شمال اروپا هستیم ما. آها نه من میخواستم اینم که آیا تو ایران هستی؟ نه تو ایران نیستیم. خب تو ایران فکر میکنی مثلا این نمیدونم، من اطلاعی ندارم. من خیلی سال ایران نیستم، اطلاع ندارم متاسفم. آره خب امیدوارم که تو ایران هم اینجوری بشه. امیدوارم.